پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودن با برکت ترین زن زنی است که خرجش، تکلفش، مهرش کم باشه. این با برکت ترین زنه. پدرم برای دخترت قیمت نگذار که برکت از دخترت و نوهات و دامادت و خودت میره. اگر میخوای برای دخترت قیمت بذارید، به جوونی که آمد خواستگاری بگو مهریش ایمان تو و اخلاق تو. انجا اکم من ترضون دینه و خلقه فزوجوه. یعنی مشکل اینه که میگیم اول سکه ها و رسید بانک تو پرینتت بیار، چقدر تو حساب داری. یه جوانی تعریف میکرد، میگه رفتم خواستگاری، فکر میکردم در جا به من زن میدن، خیلی مطمئن بودم. میگه شروع کرد، چون نه یک نخ سیگار کشیدم، نه لب به مشروب زدم، اهل کارم هستم، درست درآمدی ندارم خیلی، مؤمن هستم، نمازم فوت نشده، اذیت و آزار به هیچ احدی از کودکی تا الان نرسوندم، خانوادم هم یه خانواده متواضع سالم، مادرم هم همیشه به میگو پسرم هر کدوم میخوای دست روش بذار برات میگیرم. ما هم دلمون خوش کردیم که مادر گفته این دخترهای هر کدوم دست بذاری برات میگیرم. دیگه رفتیم نشستیم، فکر کردم سوال میکنه پسرم نمازات فوت که نشده نه؟ من میخوام دخترم بهت بدم. سیگار که تو زندگیت نکشیدی، لب به شراب نزدید، کارم که داری میکنید. دیگه متاسفانه این چهار تا جوابی که من آماده کرده بودم، فکر میکردم 20 میگیرم، هیچ تا نشد. خانه داری؟ ماشین داری؟ سرمایه چه داری؟ همینا. بعدم گفتم تو پول نداری میخوای زن بگیری؟ ماشین نداری؟ خونه نداری میخوای زن بگیری؟ میگه زن مفتیه؟ میگه مادرم اینقدر شرمندم شد، نگاه تو صورتم میکرد، منی که فکر میکردم 20 میگیرم در جا به من زن میدن، میگه اینجا 0 آوردم. به مادرم گفتم بلند شو مادر بریم. همین جوان ولی یک زن خوب گیرش آمد. به یکی از اهل مسجد صحبت کرده بود که من زنی میخوام که قرآن یادم بده. قرآن رو با تجوید یادم بده. الان پسرش 4 جز حفظه. بالاخره زن گیرش آمد. به سرمایه های پایدار توجه بکنیم. همه نعمت‌های خداوند رشد و توان ایجاد می‌کنه، چون خداوند بندگانش رو دوست داره. در این دوستی شک نکنید، در دوستی خداوند نسبت به خودمون شک نکنیم، در دوستی خودمون نسبت به خداوند شک بکنیم. با معصیت خدا خودتو قوی نکن که قوی نخواهید شد.